این برای اینکه شما قسمت اول رو اینجوری نوشتید، در صورتی که این قسمت اول باید به چرخه و بعد رو به پایین بیاد که این ضخامت رو برای اول کار ایجاد بکنه. وگرنه مثل چیزی که شما اینجا نوشتین یه چیز نازکی میشه که این شکل ازش دزدیده شده. این از اون کار کمه. یه مقداری هم از ضخامت اون اول. چرا؟ چون زاویه شما زاویه درستی نبود. این شکل رو هم شما دقت بکنید، تخم و مرغی بودنش رو این اتفاق نیفته ببین. بعد از اینجا میمه و از اینجا میرفت بالا تا اون شکل دست بیاد. خب دال رو تقریبا خوب نوشتیم. مقداری این قسمت پایینش شیر زیاد شده. قسمت شیر رو میبینیم. این قسمت رو این که یاد گرفتین چطور بنویسین خیلی خوبه. فقط اگر بتونید این زاویه اینجا رو درست بکنید یه بقیهش درسته. خیلی خوب، آفرین. خوب تمرین میکنی هم جزایری؟ بله تمرین دارم. نه تمرین دارین یا خوب تمرین میکنی؟ دارم. نه دیگه نشد دیگه اینجوری. الان مثلا مشغله خاصی داریم که فرصت تمرین نداریم؟ نه زیاد. بالاخره این مچ هنرجوها رو راحت میشه گرفت. این قشنگ آدم متوجه میشه که چه موقعی هنرجو تمرین کرده چه موقعی تمرین نکرد. و به نظر من شما اون جلسات ابتداییتون هم خیلی با جون و دل بیشتر کار میکردین. الان نمیدونم چه تفاوتی ایجاد شده، خیلی تمرین با جون و دل نیست. این زاویه‌تون اینجا متفاوته. زاویه رو شما اینجوری گرفتین، این قسمت خیلی نازک شده. زاویه همین زاویه‌ای که از اینجا باش میایین پایین. حالا چی شده؟ خودتون بخواین ایرادیابی کنین. بله حروف خیلی موندم فکر کنم خسته کننده شد برام. باش میخواین اصلا براتون سرمشق بدم؟ نمیدونم هرچی شما صلاح میدونین. باش این رو هم که دیگه زیاد نوشتیم دیگه، نباید این شکلی باشه. شیبش خیلی زیاده. مقایسه کنیم دوتا زاویه رو. خب باشه شروع کنیم به سرمشق خانم جزایری. استاد ببخشید حرف بله. عین رو نمیگیم؟ چی؟ حرف عین. حرف عین بله براتون بنویسمش؟ میشه اگه میشه. بفرم.
ببینید این قسمت با نوک قلم شکل میگیره دقیقا. سرازیره. این رو میاریم تا این قسمت، از اینجا قسمتی که رو پایین میاد. بله. و این قسمت جا خانم فرخ نژاد، خانم اصفهانی نژاد. اینم از این. خب بریم یه سرمشق هم براتون بنویسم ببینم که دیگه بهانه‌ای برای شما باقی میمونه یا نه.